کار میگیره نمیگیره، کسب و کار داشتن توی ایران. الان 1 سال تقریبا که دانشگاه نمیرم. اون روشی که من داشتم پیش میرفتم یعنی اون کسب و کارت خدماتی باشه، یعنی با مشاوره هایی که از این مربیا میگیرم برند لباس توی ایران تو حتما چجوری قرارداد ببندی، پارچه از کجا بگیری، پکیج فروش داخل اینستا اعتماد کنه، مهارت هایی برای داشتن اون کسب و کار باید یاد بگیری و داشته باشی. نمیدونم این کار میگیره نمیگیره و اصلا قراره در آخر چی بشه، ولی اینجام که انجامش بدم هر نتیجه‌ای که داشته باشه. کسب و کار داشتن توی ایران کار راحتیه یا نه؟ برای جواب دادن به این سوال اول باید بگم که کسب و کار داشتن توی ایران نسبت به کشورهای دیگه خیلی سخت داره. چرا؟ اول از همه ما یه ثبات اقتصادی نداریم. توی ایران ممکنه تو یه جنسی الان بگیری 100,000 تومان، هفته بعد بری اون جنس 200,000 تومان شده باشه و خب این یکی از مشکلاتیه که برای راه اندازی یک کسب و کار ممکنه باهاش مواجه بشی. دومین چیز حداقل برای کاری که من میخوام شروع کنم، یعنی برند لباس داشتن، تبلیغاته. ما خیلی محدودیت‌های تبلیغاتی توی ایران داریم که خیلی از کشورها ممکنه اینو نداشته باشن. من 22 سالمه و یه خانواده تقریبا مرفه دارم. رشته دانشگاهیم کامپیوتره و باور کنین هیچکی اندازه من از دانشگاه و رشتهش متنفر نیست تو کل جهان و دلیل دارم برای این موضوع. من علاقه زیادی به رشته‌ام داشتم و زمانی که وارد این رشته شدم اون فضای آموزشی که به ما درس میدادن باعث شد بی انگیزه بشم و این چیزی که میگم واسه ماها که داخل ایران داریم زندگی میکنیم و درس میخونیم میتونه کاملا عادی باشه، ولی برای کسایی که خارج از کشورن تعجب آور باشه. امتحان برنامه نویسی رو توی دانشگاه روی کاغذ انجامش میدیم و امتحان برنامه نویسی خلاصه باعث شد که از دانشگاه متنفر بشم و الان 1 سال تقریبا که دانشگاه نمیرم. نه اینکه تمامش کرده باشم یا انصراف داده باشم از دانشگاه، یعنی همچنان هر ترم من ثبت نام میکنم، فقط سر کلاسا نمیرم و به استادا گفتم که من سر کار میرم نمیتونم بیام. در صورتی که من اصلا سر کار نمیرم. ایده داشتن کسب و کاره از کجا واسه من شروع شد؟ پارسال اینو میذاریم میخوایم پیاز خورد کنیم گریم هم نگیره. میگم که من از دانشگاه خیلی متنفر بودم. پارسال یه روز نشسته بودم گفتم که میخوای همینطوری ادامه بدی، تو نه دانشگاه چیزی میفهمی و اگر تمومش کنی توی رشتت مطمئنا نمیتونی موفق بشی، اصلا چی میخوای از زندگی؟ و اینطوری بودم که من دوست دارم کسب و کار خودم رو داشته باشم. همیشه اون ایده خانم رئیسه توی ذهنم بود و خب با اون روشی که من داشتم پیش میرفتم حقیقتا نمیشد. خلاصه با خودم گفتم که اینطوری بدون هیچ مهارتی تو نمیتونی صاحب کسب و کار بشی. اصلا بالفرض خواستی شروع کنی کسب و کار توی چه زمینه‌ای؟ توی زمینه همین کامپیوتر یا چیز دیگه ای. اول اینکه تو واسه اینکه یه کسب و کار رو راه اندازی کنی تو میتونی اون کسب و کارت خدماتی باشه، یعنی یه خدماتی ارائه بدی یا یه محصولی ارائه بدی. این دو نوع کسب و کار رو ما داریم و من اینطوری بودم که اول خب کدوم رو میخوای انجام بدی؟ خدماتی مثل آموزش، مثل کارهای دیگه واقعا تو گروه خونی من نبود و من بیشتر دوست داشتم یه محصولی ارائه بدم و قدم بعدی برای من انتخاب کردن و پیدا کردن اون محصوله بود. چه محصولی؟ و مسلما اولین چیزی که سراغش رفتم چیزی که مربوط به رشتم باشه
با خودم گفتم که میتونی یه سری محصولات توی زمینه همین کامپیوتر و تکنولوژی ارائه بدی و خب بازار ایران با توجه به اینکه قیمت‌ها خیلی داره میره بالا و دیگه مردم توان مالی و خرید برندهایی مثل سامسونگ و اپل رو ندارن، خیلی فکر میکنم توی این زمینه بتونه پیشرفت بکنه. ولی از اون جایی که من از رشتم متنفر بودم، یعنی متنفر شدم، گزینه رو گذاشتم کنار. بعد گفتم که خب تو از رشتت متنفری، چه چیزایی توی زندگی دوست داری، بیا روی اونا کار کن. میدونین من یه روحیه هنری داشتم و نیاز داشتم یه چیزی باشه که این روحیه هنری رو بتونم با این روحیه هنری بتونم اونو انجامش بدم. و خب اولین چیزی که به ذهن من رسید لباس بود. انیمیشن های بچگی من از باربی بگیر تا سیندرلا که قدیمی تره همشون یک ربطی به فشن داشتن. و خاطره دومی که یادم اومد این بود که خاطره دومی که یادم اومد اینه که اون تایم یه زمانی نقاشی من همش از طراحی لباس بود و من مادر بزرگ مادریمون مجبور میکردم برای عروسکام لباس بدوزه. و دومین چیزی که باعث شد من به این سمت برم این بود. جدیداً مامانم یه چیزی رو نو داده که مادر بزرگ پدریم زمانی که پدر بزرگم ورشکست شده بود خرج خودش و 9 تا بچه هاشو از خیاطی میداده و مامانم گفت که فکر کنم علاقه تو به فشن و لباس از این میاد. خلاصه گفتم که این کار به روحیه من میخوره، استعدادش شد از قدیم داشتم، پس باید همین کارش رو بکنم. ولی از کجا؟ یک کلاسی ثبت نام میکنم، کلاس خیاطی، و حالا من این همه سال از دست دادم، این یه سال آموزش و کم کم با مشاوره هایی که از مربیا میگیرم توی همین کلاس خیاطی میتونم پیدا کنم که آقا من چجوری باید برند لباس بزنم. یه مغازه خیاطی هست همین کوچه پشتی خودمون، یه دختره توش کار میکنه، خیاطی نگم بهتره، مزون لباسه که من کلا تعمیرهای لباس هم مثل کوتاه کردن و اینا میدادم اون انجام بده. بعضی وقتا هم ازش لباس میخریدم چون حالت میزان تور داره و لباس میدوزه اونجا میذاره، تو میری میپوشی، اگه خوشت اومد میخری ازش. تعمیراتی های لباس هم میدادم اونجا. بهش پیام دادم که تو آموزش انجام میدی؟ برگشت گفت که آره انجام میدم و پیش اون رفتم. کی رفتم؟ الان ما توی خردادی، من اول پاییز مهر رفتم اونجا. تقریبا 1 ماه و نیم 2 ماه گذشت. من گفتم که خب من دارم یه تجربه از اونجا کسب کردم، گفتم که من دارم خب هزینه میکنم، تایم میذارم، چرا نرم یه جایی که معتبرتره و یه مدرک بهم میده و اصولی‌تر بهم آموزش میده. خلاصه یه سرچ توی گوگل زدم، یه سری آموزشگاه واسم آورد، دسته‌بندیشون کردم، تک تک آموزشگاه رو توی گوگل سرچ کردم ببینم که پیج آموزشی دارن، چی دارن، چطورین. یه سریاشو جدا کردم، گفتم که میرم حضوری باشون صحبت میکنم، هر کی بهتر بود همون انتخاب میکنم. رفتم یه آموزشگاه نزدیک خونمون، اول اونجا رفتم سر زدم و خدا رو شکر اینقدر فضاش خوب بود همون آموزشگاه ثبت نام کردم و تقریبا الان دی ثبت نام کردم و تا الان همچنان آموزش خیاطی ادامه داره و فکر کنم 3 ماه دیگه شاید تموم کنم، شاید نه که 100% تموم کنم. بعد از اینکه یه مدت گذشت
حالا با توجه به صحبتایی که من با مربیا کردم و اینا متوجه شدم برای داشتن برند لباس توی ایران تو حتما لازمه که یه طراحی بلد باشی یا یه طراح استخدام کنی که من تصمیم گرفتم خودم طراحی رو یاد بگیرم. همینجوری که داشتم یه روز توی اکسپلور اینستا چرخ میزدم، پیج خانومی اونجا دیدم، فقط یک کلمش توجه منو جلب کرد. برگشت گفت که حتی اگه کرج هستین، این کرج، چون خودم توی کرج زندگی میکنم، این کرجه که به گوش من خورد باعث شد که من مثلا برم ببینم آقا داستان این خانم چیه. من از این خانمای پکیج فروش پکیج طراحی خریدم پکیج طراحی خریدم و حالا این داستان داره، بعدم براتون تعریف میکنم. و شروع کردم یادگیری. کلاس طراحی من یه کلاس آنلاینی بود که بعد طراحی رو نگاه میکردی، تمرینا رو انجام میدادی، میفرستادی، تمرینا برای شما اصلاح میشد. که خب غیر از بخش طراحی، بخش این که چجوری تو برند داشته باشی، چجوری برند ثبت بکنی، چجوری قرارداد ببندی، پارچه از کجا بگیری و خیلی چیزای دیگه مثل حسابداری و اینا رو داخلش آموزش میداد و تقریبا 4 فصل بود که من از بقیه فصلاش راضی، ولی از فصل آخر نه، یعنی از همه فصلاش راضی ولی از فصل اولش که بخش طراحیش بود ناراضی بودم. و خب این ناراضیتی رو بهشون گفتم ولی خب هیچ کاری انجام ندادن در رابطش و اشکالم نداره، من ناراحت نیستم چون میدونستم یه همچین چیزی پیش میاد. آدم نمیتونه به پکیج فروشای داخل اینستا اعتماد کنه. میدونستم یه همچین چیزی پیش میاد و قبل از اینکه من کلاسم شروع بشه، من توی همین آموزشگاهی که الان دارم خیاطی یاد میگیرم و 3 ماه دیگه تموم میشه، دوره طراحی هم شرکت کردم. اینجا چیزی که از من متوجه شدین، من نه کسب و کار بلدم نه چیز دیگه ای و خیاطی و طراحی و خیاطی رو 9 ماه دارم آموزش میبینم، تقریبا داره 9 ماه میشه و طراحی رو 3 ماهه که دارم آموزش میبینم و همچنان اینا ادامه دارم. و هدف من کلا از تعریف کردن این داستان ها اینه که ببینیم توی ایران ما میتونیم بدون مهارت و با تمام چالش هایی که پیش رومون هست میتونیم یک برند لباس داشته باشیم یا نه. و خب اولین چالشی که من باهاش مواجه شدم که الان ویدیوشو برای شما گرفتم این بود که آقا اگه تو میخوای صاحب یک کسب و کار بشی، اول اینکه چه نوع کسب و کاری، دوم اینکه چه مهارت هایی برای داشتن اون کسب و کار باید یاد بگیری و داشته باشی. قسمت بعدی میخوام ببرمتون توی یه روز از زندگی خودم، اینکه واقعا یه کسی که داره برند لباس خودش رو از صفر میسازه توی روز چه کاری انجام میده، از تحقیق برای برند لباس گرفته تا برنامه ریزی، ایده پردازی و جواب دادن به کلی سوال مهم مثل اینکه چرا این سبک لباس رو انتخاب کردم، اسم برند از کجا اومد و مخاطبم کیه. اگه علاقه دارین این مسیر رو از نزدیک ببینی، حتما قسمت بعد